امشب در 24 بازگشت احتمالی فشار حداکثری بر تهران با انتشار فهرست حلقه جدید اطرافیان دونالد ترامپ. از ریچارد گرینل برای وزارت امور خارجه آمریکا تا مایک پامپئو برای وزارت دفاع، متحدان قدیمی ترامپ پیشگام برای تصدی وزارتخانه‌های کلیدی. واکنش‌ها در ایران به بازگشت ترامپ به کاخ سفید، از سکوت رهبر جمهوری اسلامی تا اظهار بی‌تفاوتی پزشکیان. و همزمان با اعزام جنگنده‌های آمریکایی به خاورمیانه برای مقابله با حمله احتمالی جمهوری اسلامی، اسرائیل از قرارداد جدید برای خرید 25 جنگنده F-15 خبر داد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. پولیتیکو در گزارشی درباره کابینه احتمالی دونالد ترامپ نوشته برای وزارت خارجه ریچارد گرینل سفیر سابق آمریکا در آلمان، بیل هگرتی سناتور تنسی، رابرت اوبرایان مشاور امنیت ملی پیشین و مارکو روبیو سناتور فلوریدا از گزینه‌های اصلی‌اند. برای وزارت دفاع مایک والتز نماینده کنگره، تام کاتن سناتور آرکانسا و مایک پومپئو وزیر خارجه پیشین از نامزدهای احتمالی به شمار میرن. برای وزارت خزانه‌داری هم هاوارد لوتنیک مدیر شرکت کنتور فیتزجرالد، رابرت لایتهایزر نماینده تجاری سابق و لری کادلو مشاور اقتصادی پیشین کاخ سفید مطرح شدند. در این گزارش از جف کلارک، مایک لی و جان رتکلیف به عنوان گزینه‌های ترامپ برای دادستانی کل هم نام برده شده. همکارانم سمیرا قرایی از وزارت خارجه و آرش علایی از روبروی کاخ سفید با ما هستند. با آرش شروع می‌کنم. خیلی از نام‌ها ممکنه برای بیننده‌های ما حتی آشنا باشه. چه تصویری میتونه به ما بده در مورد کابینه بعدی آقای ترامپ؟ ببین، ابتدا فقط بگم الان که اومدم جلوی کاخ سفید، دور تا دور اینجا نرده کشیدن، پر سازهای بتونی است، یه سری کانکس آوردن، اصلا قیافه کاخ سفید نمیشه دید از جلوش و حالا احتمالاً دارن یه سری در واقع تغییرات انجام میدهند. در این حال در طول 2 روز گذشته هم در واشنگتن دی سی دیده بودیم که نیروهای امنیتی حضور گسترده‌ای دارن. به هر جهت اون چیزایی که شما گفتید الان پولیتیکو نوشته است، یه سری دیگر از مطبوعات دارن بهش اشاره میکنن، اینا رو تازه مطبوعات دارن بهش توجه میکنن. مدت‌ها بود که در تیم ترامپ داشتن صحبت میکردن راجع به ترانزیشن تیمشون، این تیم روند انتقال قدرت رو آقای ترامپ میگوید از جیب خودش پول داده است. قبل از اینکه بخواد رئیس جمهور بشه یک تیمی رو مشخص کرده است، 100 پست حساس دارن که آقای ترامپ باید سریع اینا رو منصوب بکنند. از طریق اون 100 پست حساس 10,000 پست رو رئیس جمهور تعیین میکنه. اون 100 پست رو به نظر میاد تا حالا بین خودشون تقریبا 2 تا 4 تا کردن و به نتایج لازم هم رسیدن. در مورد اون لیستی که شما خوندی فعلا به نظر میاد سناتور تام کاتن میگوین خودش یه نامه زده و گفته است لطفاً اسمش خارج بکنن از لیست وزارت خارجه یا وزارت دفاع یا وزارت خانه‌های دیگر. ایشون گفته است میخواد در سنا بماند. بچه‌های کوچک دارد اینجا مدرسه میروند در واشنگتن دی سی، نمیتواند زندگیشو خیلی تغییر بده. ضمن اینکه سناتور تام کاتن امید دارد به اینکه در حزب جمهوری‌خواه در رده‌های بالا به پست‌های مدیریتی یا رهبری برسد، در داخل خود سنا شد رهبر بعدی. در مورد وزارت خارجه سناتور مارک روبیو بشه که برای ایران اینترنشنال بد نخواهد شد. ایشون بارها و بارها با ایران اینترنشنال صحبت کرده است، ما رو خوب میشناسد. چندین و چند بار حتی یک سری اطلاعات اختصاصی به ایران اینترنشنال داد آقای مارک روبیو قبل از بعضی از این کمیته هایی که میخواست برگزار بشه و دعواهایی که با دولت بایدن داشته است. موضع مارک روبیو در مورد جمهوری اسلامی مشخص است. غیر از اون اسم سناتور هگرتی می آید. در زمان ترامپ سفیر بود در ژاپن، بعد سنا شرکت کرد، تونست پیروز بشه. ایشون هم از طرفدارای سفت و سخت دونالد ترامپ است. جزء معدود سناتورهایی است که اون به بسته کمک‌های دفاعی اوکراین و تایوان و اینا رأی نداد، ایشون رأی منفی داد. جزء معدود سناتورهایی است که در واقع به شدت حتی سمت راست دونالد ترامپ به حساب میاد از در زمینه سیاست خارجی آمریکا در قبال چین. اسم رابرت لایتهایزر رو میشنوید. آقای لایتهایزر اسمی در پشت پرده است. در نزدیکی 50 سال در واشنگتن دی سی ایشون در وزارتخانه‌های مختلف در پست هایی که به عنوان بازپرس مخصوصا در زمینه اقتصادی بوده فعال بوده است. رابرت لایتهایزر
فردی است که سازنده و آرکیتکت در واقع اون داستان هم فشار حداکثری و هم فشار آوردن به چین از لحاظ اقتصادی است. آقای رابرت لایتهایزر فردی است که 30 سال 40 سال در همین ساختمان‌های دور و بر من به خاطر سابقه‌ای داشته است، دقیقاً میدونه کجای کار در کدوم بخش از لحاظ قانونی رو میشه بالا پایین کرد برای اینکه کاخ سفید بتونه کارش رو انجام بده. غیر از اون هم افرادی که داریم میشنویم، آقای تیم والتز کسی است که خب در کنگره آمریکا بارها شنیدیم، مخالف سرسخت جمهوری اسلامی، طرفدار دونالد ترامپ، فردی که به شدت مخصوصا بیشتر نزدیک به ماگا هستن، رپابلیکن، خودشون جمهوری خواه هستن، ولی الان تحلیل خیلی از مطبوعات هم این است که افرادی که دارید میشنوید در پست‌های بالا، ریچارد گرنل، اینا آدمایی هستن که جمهوری خواه هستن ولی بیشتر ماگا هستن تا جمهوری خواه باشن، بیشتر طرفدار ترامپن تا طرفدار حزب جمهوری خواه باشن. برخی از تفکرات و ایدئولوژیاشون هم با حزب جمهوری خواه یه مقدار زاویه دارد. غیر از اون در وزارت دفاع هم به نظر میاد آقای ترامپ مشکل زیادی نداشته باشد، یا خانم تولسی گبر رو باید انتخاب بکند احتمالاً، و از گزینه‌های دیگری که دارد. جیم ماتیس اون وزیر دفاعی که داشت دفعه قبل خیلی باهاش اختلاف داشت، این دفعه در پنتاگون های ترامپ به یه متحدی احتیاج دارد که مخصوصاً با وضعیت اوکراین و روسیه و جنگ در غزه بتواند خواسته‌های کاخ سفید رو برآورده کند. سمیرا، طبیعتاً نگاه بسیاری از ایرانی‌ها متوجه وزارت امور خارجه است. خیلی از این نام‌هایی که مطرح شده از سناتور روبیو بگیر تا خود آقای گرنل بارها حتی قبل از اینکه وارد یک کابینه دولتی شده باشند در مورد ایران مواضع بسیار تندی داشتند. دقیقا همینطوره، مخصوصا آقای گرنل که در نشست‌هایی که برگزار میشه اینجا، مثلا در واشنگتن دی سی، از طرف گروه‌های مخالف جمهوری اسلامی اغلب میاد شرکت میکنه، راجع به ایران بسیار تصویر روشنی داره. ولی فرد گذشته از این آقای گرنل و آقای روبیو که نامهاشون رو ما امروز شنیدیم، روز گذشته زمانی که اسم آقای هوک آمد، به نظرم از اونجا این موج شروع میشد. روز گذشته ما با هم راجع به این مسئله صحبت کردیم. CNN اون تازه این خبر رو منتشر کرده بود و گفته بود که برایان هوک نظارت خواهد کرد، مدیریت خواهد کرد تیم انتقالی رو و در مجموع انتقال وزارت خارجه جو بایدن رو به آقای ترامپ. آقای هوک معادل رابرت ملی بود در دوران آقای ترامپ، معادل آبرام پیلیس، و نامش برای 2 سال به شدت گره خورده بود با اون کارزار فشار حداکثری. بارها و بارها با رسانه‌های ایرانی خارج از ایران هم صحبت کرده بود. ما بسیار خوب مواضع آقای هوک رو در رابطه با جمهوری اسلامی میشناسیم. قرار دادن آقای هوک در مدیریت این تیم انتقالی خودش بسیار گویاست. حالا اگر بیایم تو خود وزارتخانه ببینیم، مخصوصا این دو نامی که مطرح شده، آقای روبیو خب بسیار اون هم در رابطه با جمهوری اسلامی صحبت کرده، اینها بسیار صحبت میکنن. مسئله اینه که در رابطه با دموکرات ها شاید خیلی عاشق جمهوری اسلامی نباشند، ولی در کلام هم نمیان مواضعشون رو به شکل با صدای بلند مواضع مخالفشون رو به خبرنگاران بگن. ولی این رو ما مثلا در رابطه با آقای روبیو یا آقای گرنل میدونیم، یا جمهوری خواهان این مواضعی که دارن راجع به جمهوری اسلامی، اون چیزی که واقعا فکر میکنن رو به راحتی به زبون میارند. آقای روبیو روشن است. آقای گرنل به نظرم فرد جالبی است و من فکر میکنم که گزینه محتمل تری هست آقای روبیو برای اینکه در وزارت خارجه بخواد بیاد وزیر خارجه بشه. آقای ترامپ بسیار به او اعتماد داره. سفیر آقای ترامپ بود در آلمان و جالب اون موقع که سفیر ترامپ در آلمان بود هم باز دنبال جمهوری اسلامی بود، باز دنبال این بود که یک کاری بکنه که شرکت‌های آلمانی نرن در داخل ایران بخوان سرمایه‌گذاری بکنند. آن زمان تازه هنوز ایالات متحده از برجام خارج نشده بود. آقای کری میرفت به اروپا، شرکت‌های اروپایی رو تشویق می‌کرد بیان در داخل ایران سرمایه‌گذاری بکنن. اینا همه حالا تاریخ است، ولی اون زمان هم می‌خوام بگم آقای گرنل حتی با وجود اینکه سفیر آلمان بود، باز دنبال این بود که یک جوری جمهوری اسلامی رو ضعیف بکنه. در سپتامبر، یعنی تازه ترین گفتگویی که کرده مال سپتامبر هست با شبکه العربیه، اونجا راجع به غزه، راجع به حماس و حزب الله، راجع به جمهوری اسلامی
اسلامی ازش سوال پرسیدند. اون شمای کلی که داره آقای گرنل ترسیم میکنه این هست که به دنبال صلح هستند. همون چیزی که آقای ترامپ میگه، همون چیزی که جارد کوشنر زمانی که آقای ترامپ 4 سال رئیس جمهور بود صحبت میکرد. اینها معتقدند که باید فرصت‌های اقتصادی در اون منطقه ایجاد بشه و باید به یک آرامشی اون منطقه برسه به لحاظ سیاسی با از میان رفتن تسلیحاتی که جمهوری اسلامی در اختیار این گروه‌ها قرار میده که یک صلح پایدار ایجاد بخواد بشه. آقای گرنل هم معتقد به همین تئوری‌های آقای کوشنر هست و اینها همگی فکر میکنند که سرمنشأ تمام این بی‌ثباتی که در منطقه وجود داره، این افراطیگری که از سمت حماس و حزب الله میبینیم، جمهوری اسلامی هست. میخوان با این سرمنشأ مبارزه کنن. این چیزیه که آقای گرنل هم در اون مصاحبهش با العربیه داره میگه. آقای برایان هوک هم همین امروز با بکی اندرسون از CNN داشت صحبت میکرد، همین رو میگه. اینها معتقدند که جمهوری اسلامی سرمنشأ بی‌ثباتی هست در داخل خاورمیانه و باید باش مواجه بشند. اما آقای هوک در صحبتش با بکی اندرسون هم گفت که ترامپ به دنبال تغییر رژیم در داخل ایران نیست. این رو ما پیشتر هم از آقای ترامپ زیاد شنیدیم که به دنبال تغییر رژیم نیستند. آقای هوک میگه که سرنوشت ایران رو مردم ایران تعیین میکنند. اما اگر بیشتر حرفاشون رو گوش بدیم، هم آقای هوک رو هم آقای گرنل رو میبینیم که اینها جمهوری اسلامی رو به عنوان یک منشأ بی‌ثباتی دارند معرفی میکنند. اگر میخوان در رابطه با منطقه به صلح برسند، معتقدند که باید جلوی جمهوری اسلامی ایستاد و کمپین فشار حداکثری به نظر میرسه وقتی اسم آقای پومپئو رو میبینیم برای وزارت دفاع، تام کاتن رو میبینیم برای وزارت دفاع، آقای گرنل روبیو رو میبینیم برای وزارت خارجه، برایان هوک رو میبینیم. کارزار فشار حداکثری برای اینها در حد صبحانه است. یعنی البته که کارزار فشار حداکثری علیه جمهوری اسلامی برخواهد گشت، باید دید که فراتر از اون فردا به کجا خواهند رسید. همه نامهایی هستند که خیلی صریح اللهجه علیه جمهوری اسلامی در این سالها حرف زدن. فقط میشه حدس زد که در کابینه بعدی ترامپ چقدر موضوع ایران مطرح خواهد شد، به خصوص در رسانه‌های مثل همینجا ایران اینترنشنال. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی در وزارت خارجه و آرش علایی از روبروی کاخ سفید. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی، هم از واشنگتن به ما پیوسته. آقای طالبلو، وقتی این نام‌ها رو می‌بینید که همشون هم کارنامه‌ای کم و بیش مشخص در مورد مواضعشون در مقابل جمهوری اسلامی دارن، چه تصویری به ذهنتون میرسه درباره رویکرد احتمالی دولت دوم ترامپ در مقابل تهران؟ خیلی ممنون از دعوتت فرداد خان. سال بسیار مهمیه، چون اغلب یا اکثر این اسمایی که ما الان داریم می‌بینیم تقریباً میشه گفت مایلن مثلا خط مقدمی باشن واسه احیای اون سیاست فشار حد اکثری که هم جنبه سیاسی داره، هم جنبه اقتصادی داره و هم جنبه نظامی هم داشت و داره. البته اینم باید در نظر گرفت که یک موج بسیار عظیمی هم عقیدتی هم عملی در جریان حزب ریپابلیکن حزب جمهوری خواه وجود داره. اونم جریان انزواگراییه و هنوزم مونده که چه افرادی که وابسته به این موج به اصطلاح راست نوین هستن آیا میخوان نقش موثری یا مهمی در رابطه آمریکا و ایران رو بازی کنن یا در سیاست خارجی دولت ترامپ در یک اماکن دیگه رو پر کنن. اونش هنوز قابل بحثه، ولی تا به حال اسمایی که دیدیم، اسمایی به نظر من به عنوان فرد ایرانی تبار، به عنوان کسی که هم حامی سیاست فشار حد اکثریه و هم حامی سیاست حمایت حد اکثری هست واسه مردم ایران، اسمات به نظر من فعلا در روند خوبی داره طی میکنه. میدونم که خب در نهایت این خود دونالد ترامپ هستش که سیاست کلان کشور رو طبیعتاً تعیین خواهد کرد، اما چهره‌هایی که الان مطرح شدن از آقای روبیو بگیر تا آقای گرنل، هر کدومشون به نظرتون در جزئیات چقدر میتونن متفاوت باشن در رویکردشون در مقابل ایران؟ هم در جزئیات و هم در عملکرد شخصی فردایی که اون حلقه اول و اون طبیعتاً میشه گفت هسته دوم، نه امنیتی ولی چهره‌های سیاسی که به طور روزمره دارن سیاست خارجی آمریکا رو اعمال میکنن علیه یا دوست یا دشمن، اون نقش این افراد قرار خیلی مهمی باشه. ولی اجازه بدید من چیزی الان به شما بگم که در طول سالهای ترم اول پرزیدنت ترامپ به خبرنگار انگلیسی زبان میگفتم و اینم که ما درسته که باید تشخیص بدیم کی دور دونالد ترامپ وایساده یا نشسته، ولی چون به قول شما برگ میگرده آخرش به خود شخص رئیس جمهور و همینطور روند و منش این شخص بسیار مهمه.
بایستی این کرملینولوژی یا این بازی که کی بالا این هفته کی پایینه، کی چند بار با ترامپ توییت کرده این هفته، کی چند بار با ترامپ نهار خورده رو، این بازی رو کمی بذاریم کنار و اجازه بدیم خود اون فرد واسه خودش صحبت کنه و اون چیزها رو به نظر من بسیار روشن‌تری میکنه تا فقط ما مثلا این پستی و بلندی افرادی که دور ترامپ وایسادن یا در زمان ترامپ یا در 4 سال آینده ریاست جمهوریش وایسادن. ولی فراموش نکنیم در همون دولت اول آقای ترامپ هم کسانی مثل جان بولتون در دولت او حضور داشتند که از شاید تمام نام‌هایی که الان میشنویم و حتی مواضع تندتری در مقابل جمهوری اسلامی داره، ولی در نهایت آقای ترامپ اون رو کنار گذاشت. چقدر فکر میکنید که این چهرهایی که داریم میبینیم مثلا آقای مارکو روبیو که مواضع به نظر حتی تندتری از ترامپ در مقابل ایران داره، زیر یک دولت نسبتاً انزواگرایی مثل دولت آقای ترامپ دستشون باز خواهد بود برای فشار بر تهران؟ بستگی داره با برخورد سیاست خود دولت دونالد ترامپ آینده با بحران‌هایی که پسا اعمال این مثلا فرض کن در حوزه ایران ما صحبت کنیم، بحران‌هایی که ما مواجه هستیم الان در حال حاضر بدون فشار حد اکثری، بدون سیاست‌های مانند حمایت حد اکثری، در بحران‌هایی که مثلا در آینده میتونیم مواجه بشیم باهاش. چون یادمون نره الان هنوز جنگ در خاورمیانه در چندین محور الان داره صورت میگیره. آمریکا و این سیاست نوین دونالد ترامپ وارد این معادلات قرار بشه و شاید هم میشه گفت فرداد خان که این آدمایی که میان یه تاریخ مصرفی هم خواهند داشت، میان که برن، همونطور که آقای فلین اولین نشنال سکیوریتی ادوایزر دونالد ترامپ بود، بعداً آقای جنرال مکمستر بود، بعداً خود فرمودین جان بولتون بود و آخرش هم رابرت اوبراین بود. شاید این افراد واسه سیاست کلی دولت دونالد ترامپ تاریخ مصرف خاصی دارن یا در رابطه با اون بحرانی که بعد از اعمال کردن یه سری سیاست‌ها که به رو میاد برن. خودتون اگر آقای ترامپ بودید ترجیح میدادید کدام یک از اینها در کابینه باشه؟ والا ما نمیتونیم گمانزنی در اون حدی بکنیم یا خودمون رو جای ایشون بذاریم، ولی اگه مثلا سیاست کلی آمریکا رو که نه، ولی خب بگیم سیاست آمریکا رو در رابطه با جمهوری اسلامی ایران، خود فرد آقای براین هوک فرد بسیار موثره، همونطور که خود فرد اوبراین بسیار موثری و همونطور که خود کانگرسمن مایک والتز در خود کنگره بسیار فعال بود، مخصوصا در رابطه با پرونده امنیتی ایران و مخصوصا با خود لایحه مهسا. ایشون هم میتونه نماینده خیلی خوبی باشه به نظر من. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی در واشنگتن دی سی با ما. ممنونم. در ایران در واکنش به پیروزی ترامپ، خامنه‌ای در اولین سخنرانیش بعد از انتخابات آمریکا درباره این موضوع چیزی نگفته. پزشکان هم بدون اشاره به نتیجه گفته انتخابات آمریکا و اینکه چه کسی در اون پیروز شده برای تهران تفاوتی نداره. در این حال عبدالله ناصری، مدیر پیشین خبرگزاری دولت ایرنا، گفته با آمدن ترامپ به احتمال زیاد حمله به گفته او نابخردانه صادق قصه منتفیه، چون از نظر او رهبر جمهوری اسلامی و سپاه بی تردید از ترامپ هراس زیادی دارند. عده زیادی از مخاطبان ایران اینترنشنال هم در پیام‌هایی که ارسال کردن پیروزی ترامپ رو به نفع مردم ایران و باعث افزایش فشار بر جمهوری اسلامی دونستن، اما بعضی هم گفتن این انتخاب تأثیری بر ایران نداره. انشالله که بتونه آقای ترامپ به قولاش وفا کنه و بتونه کاری برای ایران هم بکنه که ایران ما را آزاد و آباد کنه، از گرونی و همه چی واقعا مردم در آرامش باشن. به همه شما تبریک میگم. فکر نمی کنم هیچ تأثیری داشته باشه. کلاً هیچ چیزی روی ما اثر نداره. سیاستمدارها نهایتاً با هم کنار میان و فقط مردم ایرانن که این وسط دارن عذاب میکشن، چه اونایی که داخلن یه جوری، چه اونایی که خارجن همچنان ترکش‌های جمهوری اسلامی دریافت میکنن. فکر نمی‌کنم، واقعا 40 ساله که هیچ اتفاقی برای ما نیفتاده. همه آخوندا رو دوست دارن چون به نفع همه جای دنیاست به جز مردم خودش و همه کارهایی که بقیه دوست دارن بکنن و اینا میکنن دیگه. ترامپ هم با اینا میبنده. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و شهیره شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین‌الملل از کلگری کانادا با ماست. آقای شهید ثالث، با همین
پیام صوتی یکی از مخاطبانمون که پخش کردیم شروع بکنیم. به نظر شما ترامپ با جمهوری اسلامی میبنده؟ من فکر میکنم که 3 تا سخنرانی آقای ترامپ کردش. من بر اساس اون یه مقدار صحبت میکنم که توی این 3 تا سخنرانی بعد از تموم شدنش سوال پرسش و پاسخ شروع شد و در هر 3 تا سخنرانی معتقد بود وقتی ازش در مورد تحریم ها به خصوص در مورد روسیه و ایران سوال کردن کاملا مخالفتش رو با این تحریم ها نشون داد. حتی در مورد ایران گفت من تحریم ها رو گذاشتم و مؤثر هم بودم ولی انتظار داشتم که ما به میز مذاکره برگردیم و به یک توافقی برسیم ولی این انجام نشد. من این تحریم ها رو دوست نداشتم. این عین صحبتایی که ایشون کردش. به نظر من آقای ترامپ در مورد ایران برخلاف انتظار و تصور عمومی به دنبال توافق هستش. به نظر من نرمش بیشتری از دوره اولش نشون خواهد داد. ولی حاضر است با او توافق بکنه کسی که یکی از نزدیکترین چهره‌های او قاسم سلیمانی رو کشته؟ همین داشتم به همین میرسیدم. ولی 2 عامل میتونه اینجا وضعیت رو تغییر بده. یکی اینکه جمهوری اسلامی همونجور که شما گفتیم و شخص خامنه‌ای مشکل داره با اینکه با قاتل سلیمانی بشینه و مذاکره بکنه. میدونید که سخنرانی که کرد گفت این مال دوره اول ترامپ هستش. اگر ما در یک زمانی هم به فرض محال بخوایم با آمریکا صحبت کنیم با این دولت و با این آدم وارد مذاکره نخواهیم شد. البته الان کسانی هستن که در داخل خود ایران مطرح میکنن که صدام میلیون ها جوان ایرانی رو کشت و بالاخره ما نشستیم باش مذاکره کردیم به توافق رسیدیم. ولی به نظر من دست و پای خامنه‌ای در این مورد به خاطر این مسئله بسته هستش مگر اینکه یک اتفاقی بیفته که حالا من 2 مرتبه به اون برمیگردم. عامل دومی که میتونه به نظر من سیاست ترامپ رو که همونجور که گفتم حاضر هستش انعطاف بیشتری نشون بده، حاضر هست مذاکره بکنه و به یک جایی برسونه توافقی بکنه که مطلقاً ایران امکان دسترسی به بمب اتمی رو نداشته باشه به هم بزنه. این حمله وعده صادق 3 هستش. اگر ایران این حمله رو بکنه و گسترده تر باشه آقای نتانیاهو به نظر من یک آرایش جنگی داده با کابینش با تغییر وزیر دفاع و اومدن آقای سار به وزارت خارجه که اصلا ایشون دست راستی تر از خود آقای نتانیاهو هستش. اگر این اتفاق بیفته و جمهوری اسلامی حمله بکنه نتانیاهو از موقعیت به نظر من استفاده میکنه. دولتی که بتونه تصمیم گیری بکنه الان در آمریکا وجود نداره، اهرمی هم نداره برای اینکه قدرت نداره که این اهرم رو ازش بعداً استفاده بکنه. در نتیجه از این موقعیت استفاده میکنه و ترامپ رو در به اصطلاح مقابل عمل انجام شده قرار میده و یک حمله خیلی سنگینی ممکنه به جاهایی بکنه، مثلا به جزیره خار، مثلا به پارس جنوبی که اصلا برق و گاز ایران قطع خواهد شد و او رو در مقابل عمل انجام شده قرار بده که دیگه اون راهی رو که من فکر میکنم حداقل ترامپ مصمم هستش بره نتونه اینو ادامه بده. باید ببینیم که این 2 عامل واقعا چجوری کار میکنن در مقابل سیاست‌های ترامپ. آقای برزگر، برای اون دسته از ایرانیانی که خرسند هستن از آمدن آقای ترامپ به باور اینکه او با فشار حداکثری جمهوری اسلامی رو ممکنه سرنگون بکنه یا تغییر مهمی درش ایجاد بکنه، به خصوص اونهایی که در داخل ایران هستن، خب قمار بزرگی است. اینطور نیست؟ یعنی اگر بخوام از نازنین بنیادی وام بگیرم شبیه شیمی درمانی خواهد بود. اگر شما در داخل ایران دارید زندگی میکنید احتمالاً زیر یک نظام فشار حداکثری معیشتتون سخت‌تر خواهد شد از دوران فعلی که فروش نفت ایران آسان‌تر هست، به امید اینکه شاید جمهوری اسلامی سقوط کنه. فکر نمی‌کنم مردم ایران به نظر من به گونه دیگری به چند دلیل در واقع به موضوع به گونه دیگری نگاه می‌کنند. ببینید، اول اینکه در واقع درآمد نفتی که در نتیجه سیاست مماشات‌جویانه دولت بایدن نصیب جمهوری اسلامی شده اساساً به جامعه ایران تزریق نشده. شما تمام آمارهای اقتصادی رو میبینید، نرخ بیکاری، نرخ خط فقر، همه اینها رو میبینید، تورم، نرخ ارز. بنابراین اگر درآمد جمهوری اسلامی از ثروت ملی ایرانیان یعنی از نفت قبول دارم ولی قبول ندارید که در یک نظام فشار حداکثری ایرانیان متمول‌تر که نخواهند شد؟
نه درسته. منتها ببینید مسئله این هستش که تلقی عمومی در جامعه ایران این هست که دشمن اصلی مردم ایران و سرزمین ایران جمهوری اسلامیه. دقت میکنید؟ بنابراین شما میبینید که در افکار عمومی هر کسی که با جمهوری اسلامی مقابله میکنه محبوب میشه، نه به این امید که اونها بیان در واقع حکومت جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنند، اما حکومت سرکوبگر مسلحی که در واقع شهروندان خودش رو هدف حملات قرار میده، چه در هواپیما یعنی در آسمان، چه در خیابان، چه در زندان، خب این مردم در واقع فکر میکنن که کسی مثل نتانیاهو، کسی مثل ترامپ اگر بیاد و فشار وارد بکنه به جمهوری اسلامی، دستگاه سرکوب رو تضعیف کنه، امکانات بیشتری برای خود مردم به وجود خواهد اومد که اون گام اساسی رو بردارن. این اتفاقا در صحبت‌های امروزه برایان هوک هم بود در مصاحبه با CNN. ببینید خیلی روشن گفت، حرف قبلی ترامپ رو تکرار کرد، گفت خیلی صریح گفت که هیچ علاقه ای نداره ترامپ که بخواد حکومت ایران رو تغییر بده. این وظیفه مردم ایرانی که آینده خودشون رو تعیین بکنن. اما ترامپ همونطور که در ریاض گفت در واقع سعی میکنه که جمهوری اسلامی رو از نظر اقتصادی و دیپلماتیک منزوی و ضعیف بکنه تا نتونه نیروهای نیابتی رو تأمین مالی بکنه و ثبات منطقه رو به هم بریزه. از این جهت هست، یعنی ببینید، یعنی سیاست‌ها به نظر من از این جهت روشن هست. یک نکته هم من عرض کنم آقای فرزاد، ببینید پرونده جمهوری اسلامی سنگین‌تر از اون هستش که حتی الان که این در واقع روش بزدلانه رو میشه گفت، یعنی سردرگمی، حتی نمیتونن موضع بگیرن. میبینید امروز خامنه‌ای صحبت کرد، اصلا اشاره ای نکرد، پزشکیان میگه فرقی نمیکنه. خب معلومه که فرق میکنه، میدونید، ولی اینجوری صحبت میکنن. علیرغم همه اینها ببینید ترامپ در فهرست ترورهای جمهوری اسلامی بوده، همین برایان هوک در فهرست ترورهای جمهوری اسلامی بوده. یعنی مسئله حتی تا شخص خود اینها این دشمنی ادامه پیدا کرده. ولی دو عامل به نظر من مؤثر خواهد بود در تصمیم گیری دولت ترامپ که بخواد سیاست فشار حد اکثری رو پی بگیره یا اینکه مماشاتی بکنه با و به معامله‌ای برسه. یکی فشاری است که قطعا نتانیاهو و اسرائیل وارد خواهد کرد. دوم، فراموش نکنیم مسئله روابط پوتین و ترامپ هست و مسئله اوکراین و امتیازاتی که میشه در اونجا در واقع رد و بدل بشه. این سابقه رو ما از روسیه بارها هم مردم ایران تجربه کردن، هم کشورهای دیگه که از در واقع جاهایی که نفوذ داره استفاده میکنه و به موقع اونها رو میفروشه. من فکر میکنم نهایتاً رویکرد ترامپ جایی در میانه این دو، یعنی فشار و امتیازاتی که با مسکو در واقع رد و بدل میشه و فشار نتانیاهو، وگرنه جمهوری اسلامی به اندازه کافی زمینه رو مساعد کرده و اگر دست به کوچکترین اقدامی بزنه، مثلا حمله مجددی به اسرائیل بکنه، خب دیگه اساساً موضوع عوض میشه و ما وارد یک فصل کاملا جدید خواهیم شد. آقای شهید ثالث، گفتیم که خامنه‌ای واکنشی نشون نداده، پزشکیان هم دولتش معتقده که فرقی نمیکنه چه کسی در انتخابات آمریکا پیروز شده باشه، که میدونیم در واقعیت اینطور نیست. چطور به نظرتون جمهوری اسلامی برخورد خواهد کرد در دوره دوم دونالد ترامپ؟ خیلی سوال مشکلی. عرض شود که من فکر میکنم باید ببینیم که تحلیل جمهوری اسلامی از روی کار آمدن ترامپ چی هستش و امکاناتشون برای رسیدن به یک توافق با ترامپ در چه حد هست. من تو ذهن واقعا از سیستم تصمیم گیری جمهوری اسلامی که خود خامنه‌ای به اضافه شورای امنیت ملی به اضافه ادوایزرها و مشاورینش هستش که این مجموعه تصمیم میگیره. البته همونجور که در آمریکا هم ترامپ حرف آخر رو میزنه، اونجا خامنه‌ای همیشه حرف آخر رو میزنه. من نمیدونم واقعا در ذهن اینها چی میگذره، ولی من فکر میکنم اگر ترامپ بتونه به نحوی، حالا یا با صحبت کردن با نتانیاهو، چون من اینو بگم خیلی مسئله جالبیه. هفته پیش، چهارشنبه هفته پیش، تایمز آف اسرائیل یک مقاله منتشر کردش که به نقل از منابعی که مورد اعتمادش بود نوشت ترامپ بارها به نتانیاهو گفته که باید قبل از اینکه من وارد کاخ سفید بشم جنگ غزه رو تمام کنیم.
به نظر من اون تأثیری که ترامپ میتونه رو نتانیاهو داشته، چون هدف میدونید که ترامپ علیرغم همه چیزای منفی که داره ضد جنگ هستش و به دنبال این هستش تو اون منطقه جنگ رو پایان بده و ثبات ایجاد بکنه و مهمتر از همه هدفش برقراری رابطه و شناسایی اسرائیل توسط عربستان سعودی هستش. این هدف به اصطلاح به نظر من درجه اول ترامپ توی اون منطقه هستش. حالا اگر جمهوری اسلامی به این نتیجه برسه که شاید ترامپ میخواد جنگ غزه رو تموم بکنه، که قاعدتا اگر آدمای عاقلی باشن، که این اگر بزرگی البته، اگر آدمای عاقلی باشن به این نتیجه باید برسن که ترامپ میخواد این جنگ رو تموم بکنه، لبنان رو اصولا میخواد جنگ ها رو تموم بکنه، به خصوص اگر درگیری امریکا پاش وسط باشه و به خصوص توی اون منطقه، چون میدونین دیگه کارهایی که کرد در دوره قبل مثل شناسایی اسرائیل توسط امارات، توسط بحرین، توسط مراکش، سودان، اینا کارهایی بودش که هیچ وقت به ذهن کسی خطور نمی‌کرد حداقل امارات بدون حل مسئله فلسطین بیاد دست به همچین کاری بزنه. دنبال همون پیمان ابراهیم هستش و میخواد که این رو عملی بکنه. اگر ایران و جمهوری اسلامی به این نتیجه برسه، خامنه‌ای و به اصطلاح کسایی که پیروش هستن و اطرافش هستن به این نتیجه برسن که میخواد جنگ غزه رو تموم بکنه و نشانه هایی از این ببینن، به نظر من حتی شاید از این حمله‌ای که میخوان به اسرائیل بکنن دست بکشن و حتما یه گفتگوهایی پشت پرده به نظر من از همین چند روز دیگه آغاز خواهد شد و امکان داره که دست به این کار نزنن. ولی با توجه به اینکه حالا جمهوری اسلامی خط نشون‌ها رو کشیده، آقای خامنه‌ای هم حرفا رو زده، به نظر من عقب نشینی خیلی خیلی مشکل شده براشون. باید ببینیم که چی میشه. ولی من نظرم اینه اگر به این نتیجه برسن که ممکنه جنگ غزه تموم بشه، دست نگه دارن و اونجا ابتکار عمل میفته دست ترامپ و ببینن که چجوری مسائل به اصطلاح باز میشه و پیش میره. آقای برزگردنی، روزها زیاد میشنویم که آقای ترامپ جنگ طلب نیست. کارنامه‌اش هم همین رو نشون میده. اما مهم نیستش که او جنگ طلب باشه یا نباشه، برای اینکه همین الان یک جنگی عملاً شروع شده بین ایران و مهمترین متحد ایالات متحده آمریکا در خاورمیانه، اسرائیل. چطور به نظرتون آقای ترامپ که خیلی هم روابط نزدیکی با نتانیاهو داره در این بازی مشارکت خواهد کرد؟ آیا به اسرائیلیا کمک میکنه؟ آیا به اونها فشار میاره؟ چطور در این معادله اون رو میشه دید؟ بله، ببینید شما به نکته کاملا درست اشاره کردید که در صحبت ها نبود. ببینید واقعیت امر این هستش که این جنگ شروع شده و این اتفاق داره میفته. حملات مستقیم بی سابقه، جنگ در لبنان، حوثی‌ها در یمن، نیروهای نیابتی در عراق، اینها همه هستن، خیلی هم فعال دارن کار میکنن. همین در واقع دیدیم که پنتاگون اعلام کرد که حملات پهپادی نیروهای نیابتی از عراق، خاک عراق به سمت اسرائیل که تا هفته پیش روزی 5 تا پهپاد شلیک میکردن، الان به طور متوسط به 8 پهپاد افزایش پیدا کرده. یعنی این جنگ جریان داره و از جمله نیروهای آمریکایی هم هر لحظه میتونن در معرضش قرار بگیرن و این تهدید رو هم بارها عنوان کردن نیروهای نیابتی در عراق و هم خود مقام‌های جمهوری اسلامی و فرماندهان سپاه. هدف اینها در دوران ریاست جمهوری بایدن این بود که در واقع با تهدید به این که خود آمریکا رو به طور مستقیم وارد جنگ میکنن و این چیزی نبود که بایدن بخواد، سعی میکردن که فشار بیارن که از اون طریق در واقع واشنگتن تا حدی اسرائیل رو مهار بکنه. اما در این دوره 75 روزه‌ای که تا مراسم تحلیف باقی مونده، یک در واقع وضعیت رو ما شاهد هستیم. از زمانی که ترامپ در کاخ سفید مستقر بشه وضعیت دیگری رو. طبیعی است که هیچ رئیس جمهوری جنگ طلب باشه چه نباشه، آرزوش این نیست که کارش رو با جنگ شروع بکنه. اون هم در یک جامعه پر از تضادی که در انتخابات به هر حال شاهدش بودیم. در درون آمریکا مسائل فوق‌العاده جدی هست از نظر اقتصادی و در واقع مهاجرت. خیلی از اینها موضوعات اصلی هستند که رای دهندگان به ترامپ خواستار این هستند که به اونها
پرداخته بشه. بنابراین آرزوش قاعدتاً به طور منطقی این نیست که ریاست جمهوری خودش رو با جنگ شروع بکنه. من فکر می‌کنم جمهوری اسلامی میدونه که این جنگ شروع شده، به هر حال ادامه داره. اسرائیل هر لحظه ممکنه که حتی با در واقع توسل به این استدلال که دست به حمله پیشگیرانه زده، همونطور که در مورد لبنان این کار رو انجام داد و گفت ما لانچرها و پرتابگرها رو هدف قرار دادیم چون 10 دقیقه قبل از اینکه اونها در واقع شلیک بکنن به اسرائیل. بنابراین این احتمال جنگ وجود داره، ولی اگر این رو کنار بگذاریم، تصور من این هستش که با توجه به مجموعه ضربات بی‌سابقه‌ای که نیروهای نیابتی و از همه مهمتر حزب الله در لبنان دریافت کرده و همچنان دریافت میکنه و به هر حال قدرت بازدارندگی جمهوری اسلامی به شدت کاهش پیدا کرده در 2 حمله اسرائیل، من فکر میکنم جمهوری اسلامی در شرایط فعلی به دنبال این هست، بیشتر یعنی منطقیش این هست که بخواد زمان بخره که هم خودش و هم نیروهای نیابتی رو بازسازی بکنه، تقریبا در واقع اون ضربات رو جبران بکنه. این وضعیتی که بعد از جنگ اسرائیل و حزب الله در سال 2003 بود و بعد دیدیم که در واقع جمهوری اسلامی اقدامات تهاجمیش رو کاهش داد، رفت به سمت اینکه حزب الله رو بازسازی بکنه، نیروهای نیابتی خودش رو بازسازی بکنه که بتونه از اونها استفاده بکنه. الان که این سپر از دستشون افتاده، بسیار بعید به نظر میرسه که خودشون بخوام پیشگام بشن برای اینکه این کار بکنن، مگر اینکه دلیل دیگری در کار باشه و اون رو ما واقعا آگاه نمیتونیم باشیم. وقتی که اتفاق بیفته شاید بفهمیم و اون فشاری است که روسیه وارد میکنه همزمان با اعزام سربازان کره شمالی به جبهه اوکراین، روسیه به هیچ عنوان بدش نمیاد که آمریکا رو در جاهای دیگه درگیر بکنه تا دست بازتری در اوکراین داشته باشه. و این که به هر حال این حرف وزیر امور خارجه خودشون دیگه ظریف میگفت که بسیاری از تصمیمات در مسکو در روسیه گرفته میشه و میدان که عبارت از سپاه باشه و دستگاه اطلاعاتی امنیتی جمهوری اسلامی بسیار نزدیک هستن به روسیه و شخص علی خامنه‌ای، حالا یا دستور روسیه باشه یا دسیسه روسیه، میتونه عامل مهمی باشه که جمهوری اسلامی رو وادار بکنه مثل کاری که کره شمالی کرد. و این رو در سخنرانی قبلی علی خامنه‌ای به صراحت شنیدیم، چند بار به منطق بین المللی اشاره کرد. می‌دونید که از جنگ اوکراین دفاع می‌کرد با این تصور که در واقع نظم جهانی داره تغییر میکنه و قدرت از غرب به شرق یعنی به روسیه و چین منتقل میشه و جمهوری اسلامی هم باید کنار اونها بیسته. اگر این ارزیابی محاسباتی این نتیجهش این باشه، واقعا امکان حمله میتونه وجود داشته باشه. ممنونم. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و شهیر شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین‌الملل از کالگری، کانادا. همزمان با ادامه تهدیدات جمهوری اسلامی برای حمله به اسرائیل، وزارت دفاع این کشور از خرید 25 فروند جنگنده پیشرفته F-15 از شرکت بوئینگ خبر داده. در همین حال کانال 12 اسرائیل گزارش داده واشنگتن 6 فروند هواپیمای F-15 رو به منطقه اعزام کرده. این هواپیماها میتونن به رهگیری و انهدام پهپادهایی که جمهوری اسلامی احتمالاً از اونها برای حمله به اسرائیل استفاده میکنه به کار گرفته بشن. این گزارش همینطور از استقرار سامانه‌های رهگیری، هواپیماهای سوخرسان و همینطور بمب‌افکن‌های سنگین در منطقه خبر میده که بخشی از اونها در حملات اخیر آمریکا به یمن هم شرکت داشتند. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، از همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، چقدر این خرید جدید میتونه شرایط توازن قدرت رو به نفع اسرائیل در منطقه تغییر بده؟ میتونه خیلی مهم باشه برای تقویت توان تهاجمی نیروی هوایی اسرائیل. من تاکید میکنم توان تهاجمی نیروی هوایی اسرائیل و همینطور حفظ اون برتری کیفی که اسرائیل داره. در کنار دریافت سومین اسکادران F-35، تحویل گرفتن 25 فروند جنگنده F-15IA که در حقیقت نوع اسرائیلی F-15EX هست که نسل جدید هواپیمای چند منظوره F-15 آمریکایی هستن، طبیعتاً برای اسرائیل بسیار اهمیت داره، به خاطر اینکه به دلیل ساعت‌های پرواز زیاد هواپیماهای نیروی هوایی اسرائیل شاید با یه
سرعت بیشتری هواپیماهای این کشور دچار فرسودگی میشن و باید از صحنه در نهایت خارج بشن. داشتن هواپیمای پیشرفته تر این اطمینان خاطر رو به اسرائیل میده، به ویژه در این مورد که کمک‌های نظامی آمریکا هم هزینه اونا رو پرداخت میکنه. این اطمینان با اسرائیل میده که همچنان به برتری کیفی خودش رو حفظ بکنه. و خب هواپیمای F-15EX که IA نو اسرائیلی اون هست بسیار قابلیت‌های بالایی داره و میتونه تا 12 موشک هوا به هوا هم بکنه. امکان حمل بمب خیلی بیشتری از هواپیمای F-15I موجود اسرائیل داره. رادار بسیار پیشرفته‌ای داره و همینطور هم امکانات خاص ساخت صنایع هوایی اسرائیل از جمله سیستم‌های جنگ الکترونیک و سیستم‌های تسلیحاتی و ارتباطی به ویژه روی اونها نصب میشه که برای اهداف مورد نظر اسرائیل کاملا طراحی شدن و به قول معروف کاستمایز شدن. جنگنده بسیار پیشرفته‌ای هستش و اسرائیل میتونه برای مصارف تهاجمی در بردهای قابل توجه از اونها استفاده بهینه بکنه. می‌دونیم که F-15 معمولاً به خاطر اینکه مخازن سوخت بزرگی داره و همینطور هم مخازن سوختی داره که از به کنار بدنه نصب میشه، در حقیقت با بدنه همخوانی داره. از نظر کارایی آیرودینامیکی بسیار بالا هست. این فرصت میده که این امکان میده که در کنار بمب زیاد بتونه سوخت زیادی هم حمل بکنه و بردهای خیلی زیاد تا 1600 کیلومتر میتونه برسه. یعنی تا با سوختگیری هوایی میتونه تا عمق خاک ایران نفوذ بکنه. این برد هواپیما نکته مهمی است، چون قبل از حمله اسرائیل به ایران خیلی صحبت از این بود که چقدر توانایی رسیدن به آسمان ایران رو دارن و اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید، اگر این حمله آخر رو معیار قرار بدیم به نظر میرسه که الزاما نیازی به ورود کامل به حریم هوایی ایران هم در مواردی ندارن. از راه دور هم این هواپیماها میتونن شلیک بکنن. خیلی نکته خوبی اشاره کردیم. بله، اسرائیل نشون داد که میتونه به اهداف تا عمق خاک ایران حمله بکنه بدون که اصلا نیازی باشه که خود نزدیک بشه به مرزهای ایران و این یک امتیاز بسیار قابل توجه است. من فکر میکنم در آینده اسرائیل سعی خواهد کرد که روی این موضوع سرمایه‌گذاری بیشتری بکنه، موشک‌های بالستیک هواپرتاب قوی‌تر با سر جنگی قدرتمندتر رو طراحی بکنه که بتونن به بردهای بیشتری برسن. ولی در عین حال خب این نکته اسرائیل و طراحان نیروی هوایی اسرائیل میدونن که برای رسیدن و نابود کردن بسیاری از اهداف اصلی مورد نظرشون از جمله اهداف مربوط به برنامه هسته ایران صرفا نمیتونن روی موشک‌های بالستیک دوربرد هواپرتاب یا هر نوع سلاح دور ایستای برد زیاد متکی باشن و باید روی اون بمب‌های سنگین سنگرشکن استفاده بکنن که لازمش اینه که این هواپیماهای بمب افکنی مثل F-15 IA و F-15I حمل میکنن اونا رو و نزدیک هدف میرسونن، این بمب‌ها رو رها میکنن و بمب‌ها میتونن به عمق تاسیسات بتونی و یا تاسیساتی که زیر کوه‌ها ساخته شدن نفوذ بکنن و به این ترتیب که بمب اول سوراخ اول ایجاد میکنه، حفره اول ایجاد میکنه و بمب‌های بعدی این در حقیقت حفره‌ای که ایجاد شده رو دنبال میکنن، اینقدر ادامه میدن تا بالاخره بتونن به اون هدف کاملا مدفون خودشون برسن. و در مورد حملات اخیر که در بیروت علیه اهداف اصلی فرماندهی و کنترل حزب الله انجام گرفت، ما شاهد این بودیم که میتونن تعداد زیادی بمب رو به یک نقطه خیلی مشخص برسونن و اون هدفی و اون تأثیری که میخوان در عمق زمین یا عمق بتون در اون پایین به وجود بیارن. در مورد حمله به هدفهای هسته ایران این موقع کار دشوارتر هست به خاطر اینکه پدافند هوایی اونجا وجود داره، ولی ما دیدیم که در اتفاقات اخیر که پدافند هوایی ایران کاملا هم غیر قابل نفوذ نیست و اسرائیل میتونه با تلاش زیادتر تاثیر بیشتری رو پدافند هوایی ایران داشته باشه، یک کریدور امن برای خودش به وجود بیاره، برسونه خودش رو به ناحیه نزدیک به هدف و این بمب‌ها رو رها بکنه و بتونن به هدفشون برسن، بتونن نفوذ بکنن تا جای ممکن به اون هدفی که زیر زمین مدفون شده و اونو نابود بکنن. این کار در محیطی که پدافند هوایی وجود داره طبیعتاً بخشی از هواپیماها متوجه حمله به پدافند هوایی میشن و بخشی دیگه از هواپیماها به هدف مورد نظرشون حمله میکنن و جنگنده‌ای مثل F-15EX یا IA به خاطر اینکه بمب‌های خیلی بیشتر و سنگین‌تری میتونه حمل بکنه بسیار میتونه کارآمدتر باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.